روزتون خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این دستکشای زیبا رو داشته باشیم. دوستان اگر تا الان عضو کانالم نبودید، همینجوری دارید پیجم رو میبینید، حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که من با آموزش های متنوعی چه قلاب چه دومیل در خدمتتون هستم. بریم با هم بی معطلی این آموزش رو ببینیم. خب برای بافت این دستکش از 2 نخ استفاده می کنم که زمینه کارم بافت اصلی با سفید هست و اون قلب با صورتی. دارم از کانوای یار آرت آدوره استفاده می کنم. 100 گرمه، متراژش 280 متره و این که به ما گفته با قلاب شماره 4 تا 6، 2 میلم گفته 4 تا 6. حالا من با قلاب شماره 4 می بافم. به اندازه طول موجتون هر تعدادی که خواستید زنجیره میزنیم. 1 گره میزنم و من 16 تا زنجیره میزنم. 2 3 4 تا 16 تا. زنجیره اول رو رها میکنم، میام داخل زنجیره بعدی، شروع میکنم به زدن پایه های کوتاه. پس داخل این 15 تا زنجیره، چون زنجیره اول رو نبافتیم، میام شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه. به این شکل میبافم، برمیگردم. خب ببینید من تا انتها بافتم، میام 1 زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. از این رج به بعد فقط قسمت پشت رو میبافم، یعنی از این گندمی ها من قسمت پشتی رو میگیرم. پس کل دیگه رج ها رو من به این شکل فقط گندمی، از این گندمی لبه پشتی، ببینید یه قسمت پشت داره یه قسمت جلو، من پشت رو میگیرم. یه بار دیگه این گندمی به این شکل. به همین ترتیب ادامه میدم. حالا چند رجش رو بهتون میگم. مچ دست با مچ دست فرق میکنه. به اندازه دور مچم که رسید ادامه آموزش رو با هم میبینیم. خب ببینید من 30 رج بافتم. 30 رج برای این مچ دست من کافیه. باز شما بستگی داره زنجیرهایی که میزنید، قلابی که دارید، ضخامت کارتون، شاید از این کمتر بشه، شاید از این بیشتر بشه، فرقی نمیکنه. فقط حواستون باشه که چند رج بافتید. ببینید 1 2 3 4 5 6 به این شکل بشمرید. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 و این 30. پس من 30 رج بافتم. حالا میام این قسمت رو به این قسمت باید وصلش بکنم. میام از سر رج، ببینید دونه به دونه میگیرم. اول میام این قسمت رو یکی میکنم، دوباره میرم همین قسمت رو جهت محکم کاری، دوباره میام این قسمت رو میگیرم و 1 بست میزنم. حالا میرم سراغ بعدی. ببینید از این گندمی اول رو میگیرم، این قسمت هم که اولی رو میگیرم به این شکل و بست میزنم. دوباره میرم سراغ بعدی. ببینید 15 تا زنجیره زده بودیم دیگه، پس ما باید 15 بار این کار رو انجام بدیم. اولین گندمی رو میگیرم به این شکل و بعد بعدی رو به این حالت یکی میکنم، دوباره و بعدی. به این ترتیب ادامه میدم تا انتهای کار. خب ببینید دوستان، من این قسمتی که باید اتصال بدیم پایه بلند ببافیم حذف شد
من مجبور شدم توی سایز کوچیکتر داخل فیلم توضیح بدم. ببینید بعد از اینکه اتصال ما این قسمت رو میزنیم، حالا شروع میکنیم به 2 تا زنجیره زدن. باید پایه های بلند ببافیم. میام داخل این بخشی که برجستگی داره یه دونه پایه در میارم، بغل دستش هم یه دونه پایه. دوباره ببینید اینجا رو، این قسمت یک پایه در میارم، اینجا یک پایه. دوباره میام این قسمت روی برجستگی یه پایه، بغل دستش هم یک پایه، بغل دستش یک پایه. به همین ترتیب ادامه میدم تا اون 30 تا پایه بلندم ایجاد بشه. سیرج بافته بودم این قسمت رو، پس باید 30 تا پایه بلند در بیارم. خب من میام به دومی زنجیره بستم رو میزنم. از این رج ما میخواییم پایه های بلند برجسته ببافیم. 30 رو ما تقسیم بر 2 کنیم، 15 تا برای این قسمت میشه و 15 تا برای این قسمت. حالا برای اینکه شکل کارمون رو ما بندازیم، میام 15 رو تقسیم بر 2 کنم، 7 و نیم و 7 و نیم میشه. پس 7 تا این قسمت، 7 تا این قسمت، روی وسطی یعنی روی هشتمی میام کانوای صورتیم رو وصل میکنم. پس میام به این شکل، میام دور این قسمتی که 2 تا بود به این شکل یک پایه کوتاه و یک تک زنجیره معادل یک پایه بلند برجسته میشه. میام روی دومی به این شکل میگیرم پایه بلند برجسته از جلو و میبافم. 3 4 5 6 هفتمی رو به این شکل نیمه میبافم و بعد کانوای صورتی رو وصل میکنم به این شکل. یه مقدار نخم رو میکشم که بعد بتونم داخل کار پنهانش بکنم. میام داخل بعدی، این نخ رو هم میذارم پشت کار، به این شکل میگیرم. چون یه دونه میخوام توی این رج ببافم، پس دوباره به صورت نیمه اینو میدم عقب کامبام رو و به این شکل این رو میگیرم و یکی میکنم. حالا بقیه رو ساده فقط پایه بلند برجسته از جلو با رنگ سفید میبافم برمیگردم. ببینید به انتهای رج رسیدم. میام به زنجیره اول به این شکل بس میزنم. دوباره میخوام پایه بلند برجسته ببافم. میام به این شکل یک پایه کوتاه و یک زنجیره. دوباره میرم این داخل و پایه بلند برجسته میبافم. حالا میخوام 3 تا بشه، پس یه دونه مونده به آخر. به این شکل میبافم. الان ببینید این قسمت رو باید به صورت نیمه ببافم، میدم پشت و حالا این نخ رو میگیرم، نخ سفید رو میکشم، این رو هم یه مقدار میکشم و حالا این پایه رو میبافم. گفتم میخوام 3 تا بشه. روی پایه صورتی هم دوباره یه دونه، روی این قسمت یه دونه به صورت نیمه. دوباره اینو میدم پشت و نخ سفید رو میگیرم و یکی میکنم. دوباره میرم روی پای بلند بعدی برجسته کامل دور تا دور میبافم. دوباره به انتهای کار میرسم. ببینید روی این تک زنجیره به این شکل میگیرم و بس میزنم. دوباره همینجا میام روی پای بلند برجسته یه پای کوتاه یه تک زنجیره معادل یک
پای بلند برجسته. دوباره میام این بار 5 تا، بعد 7 تا، بعد 9 تا، بعد 11 تا. این باز بستگی داره به تعداد پایه هایی که اینجا دارید. من الان 15 تا داشتم به این شکل. اگه مال شما بیشتر شد میتونید قلب رو بزرگتر بکنید تا 13 تا هم برید، یا اینکه شاید کوچکتر بشه تا 9 تا باشه. این باز بستگی داره به تعدادی که پایه روی این قسمت دستکش میخوایم ببافین. ببینید الان دوباره این یه دونه رو باید بیارم جزوش که بشه 5 تا. پس میام بعدی رو به صورت نیمه میبافم. دوباره این رو میذارم کنار، صورتی. میام این قسمت، پای بلند، بعدی 2 تا، 3 تا، 4 تا و این 5می به صورت نیمه و بعد به این شکل یکی میکنم. دوباره پایه ها رو میبافم. یه مقدارم به این حالت میگیرم که کارم جمع نشه. دوباره میبافم، برمیگردم. خب ببینید من تا انتها بافتم. حالا دوباره میام روی این تک زنجیره یک بست میزنم. دوباره میام این قسمت، پای کوتاه یه تک زنجیره. دوباره میام، این بار میخوام 7 تا بشه. پس دوباره به این قسمت که رسیدم به صورت نیمه، دوباره اینو میدم پشت و رنگ صورتی. این میشه 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره به صورت نیمه اینو میدم عقب و به این شکل این نخ رو هم میکشم و ادامه کار. دوباره به این حالت میگیرم. پشت کار هم به این شکل میشه که حالا این رو من این قسمت رو پشت کار پنهان میکنم. خب ببینید من دوباره ادامه دادم، به این قسمت رسیدم. الان میخوام 9 تاش بکنم. پس میام این قسمت رو به صورت نیمه، دوباره اینو میدم پشت و این صورتی رو میگیرم، این نخ سفید رو میکشم و حالا میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9می به این شکل و حالا این رو میدم پشت و نخ سفید. دوباره به این شکل یه مقداری که جمع نشه کارم. حواستون باشه به پشت کار. ببینید الان حالا دوباره پای بلند برجسته میبافم. خب حالا الان این یه دونه رو بافتم، میخوام 11 تا بشه. باز این به صورت نیمه و این بار دیگه آخرین باری هست که ما اضافه کردن رو انجام میدیم. میام به این شکل 1 2 3 4
5 6 7 8 9 10 و 11. 11 رو دوباره به صورت نیمه یه مقدار میکشم به این حالت. دوباره این نخ رو میدم پشت و به این شکل یکی میکنم. دوباره پای بلندا رو میبافم. خب حالا الان میخوایم این قسمت وسط رو ببافیم و اینکه برای بافت شست. ببینید این الان برای سمت چپ هستش این دستکش. پس من الان این بافت رو انجام میدم. به انتهای کار که خواستم برسم 6 تا برای این شست کافیه. ببینید الان من اینو دستم بکنم. البته هنوز ببینید این نخ‌ها اضافه است، هنوز من پنهان نکردم داخل کار. ببینید الان به این شکل 6 تا برای شست کافیه. من 6 تا رو رها میکنم و بعد میام یه پایه رو میبافم و بعد بستم رو میزنم. پس باید برای سمت چپ ما دور بزنیم این قسمت انتهایی کار. اما برای سمت راست که الان میشه این، ببینید سمت راست، بعد از اینکه نقشه رو بافتم، نقشه رو اجرا کردم، 2 تا دونه دیگه جا میذارم و بعد میام 6 تا زنجیره این قسمت رو میبافم و 6 تا از این پایه ها رو هم رها میکنم. حالا در حین کار بهتون نشون میدم. پس چپ و راست فرق داشت. قسمت چپ رو ما میایم در انتهای کار 6 تا زنجیره رو میزنیم، ولی برای سمت راست ما میایم بعد از اینکه این شکل رو اجرا کردیم بعدش باید این حرکت رو برای شست انجام بدیم. حالا در حین بافت بهتون میگم. ببینید من الان دیگه این قلب به اون اندازه‌ای که میخواست رسیده این قسمت. پس حالا من میام روی هر کدوم از اینها، الان من 11 رو تقسیم بر 2 بکنم، 5 تا این قسمت 5 تا این قسمت، یه دونه وسط رو سفید میبافم. پس میام روی این به این شکل به صورت نیمه، نخ رو میدم پشت کار و حالا به این شکل و حالا میبافم. 1 2 3 4 پنجمی رو به صورت نیمه و حالا این نخ رو میگیرم، نخ سفید رو روی ششمی به این شکل تکی باز به صورت نیمه و دوباره صورتی. 1 2 3 4 و 5 به صورت نیمه و حالا این رو میدم پشت کار و این قسمت میشه سفید. دوباره کار رو به این شکل که جمع نشه کارم، دوباره میام 2 تا سفید میبافم. 1 2 حالا شست برای قسمت سمت راست. 1 2 3 4 5 6. ببینید ممکنه شست شما این رو باید اندازه بزنید. شست شما ممکنه درشتر باشه، یعنی انگشت شست، پس باید بیشتر فاصله بذارید. ممکنه ظریفتر باشه، کمتر فاصله بذارید. حالا من به جای 6 تا زنجیره 7 تا زنجیره میزنم، اما 6 تا پایه رو جا میذارم. ببینید 1 2 3 4 5
6 میام روی 7می به این شکل میگیرم و پایه بلند. دوباره پای بلندای برجسته رو میبافم و به این شکل شستم شکل گرفت. میبافم، باز دور میزنم، برمیگردم. خب ببینید حالا الان یه دونه رو باید سفید ببافم، 3 تا رو این قسمت رو هم 3 تایی کنم و بعد دیگه پترن ما تموم میشه و فقط ساده بافیه. پس این رج کار ما دیگه با رنگ صورتی تموم میشه. پس من میام این پایه رو میبافم، این پایه رو هم به صورت نیمه میبافم. حالا نخ صورتی به این شکل میگیرم و نخ سفید رو هم میکشم. حالا میبافم 1 2، این سومی رو به این حالت نیمه، دوباره این نخ پشت و به این شکل این رو هم میگیرم. حالا این یه دونه رو میخوام سفید ببافم. پس 1 2، این هم از سومی باز به صورت نیمه نخ رو میذارم و به این شکل به این حالت دوباره اینجا این یه دونه رو میخوام سفید ببافم، کم کردم. پس یه دونه به صورت نیمه، دوباره به این حالت. ببینید باز کار رو به این شکل. این هم از پشت کارمون. دوباره میام اینجا پای بلندم رو میبافم. حالا 6 تا زنجیره زده بودم، میام 7 تا زنجیره زده بودم ولی 6 تا پای جا گذاشته بودم. پس 6 تا پای بلند میبافم. 2 3 4 5 و 6. در واقع 6 تایی که اینجا جا گذاشته بودم اینجا دوباره بافتم. نخ صورتی من رو دیگه کات میکنم، دیگه با نخ صورتی کاری ندارم. دوباره میام پای بلند رو میبافم، دوباره بر میگردم، میام اینجا پایه ها رو دیگه سفید میبافم. دوباره این قسمت رو بهتون نشون میدم که چه شکلیه و دیگه فقط این 5 تا رج پایه بلند برجسته رو میبافم. حالا شما اگه خواستید بیشترم میتونید ببافید یا خواستید کمتر ببافید، این باز دیگه بستگی به خودتون داره. و انتهای کارم که پایه معکوس کوتاه زدم که باز بهتون نشون میدم. خب ببینید به این 6 تا پایه بلند که رسیدم، روی هر کدومش پایه بلنده برجسته. یعنی در واقع من اینجا دور زدم. ببینید دیگه فقط پایه بلند برجسته به رنگ سفید و این نخ صورتی رو هم کات کردم. به این ترتیب ادامه میدم. چند رج میبافم که تقریبا 5 رج برای من شد. 5 رج میبافم، برمیگردم پای معکوس کوتاهی که آخر کار هم هست و بهتون نشون میدم. ببینید همین شکلی پای بلند رو میبافم. خب برای زدن پای معکوس انتهای کار میام از این قسمت یه گره که زدم نخ رو میکشم بیرون. همینجا یک زنجیره میزنم، دوباره همینجا یک پایه کوتاه داخل همون پایه میزنم به این شکل. حالا به جای اینکه بریم چپ پایه های کوتاه ببافیم، میریم سمت راست
به این شکل پایه معکوس میشه. نخ میگیرم میام بیرون، یه دونه میبافم، دوباره نخ میگیرم میام بیرون، دوباره نخ میگیرم. هر پایه ببینید الان اینجا دوباره پایه کوتاه، دوباره ببینید این قسمت پایه کوتاه. به همین ترتیب ادامه میدم و در انتهای کار اتصالم رو میزنم و دیگه کار من تموم میشه. خب ببینید عزیزان، برای پشت کار اگر احساس کردید که این قسمت نخا براتون اذیت کننده است، میتونید یه 4 گوش پایه کوتاه فقط ببافید به این اندازه، به اندازه همین قسمت، که این نخا رو کاورش بکنید و بعد اتصال بدید دور تا دور. یا این کار، یا این که الان ببینید پشت این لباس رو از این اسمش رو نمیدونم چیه، حالت چسبیه، میزنید پشت این قسمت و دیگه اینجا کاور میشه. اگر اذیتتون میکنه، دوست دارید که تمیزتر باشه و برای فروش میخواین اقدام بکنید، این کار رو بکنید، عالیه. اگر هم خواستید هزینه نکنید، میگم به همین اندازه یه 4 گوش ببافید و دور تا دورش رو بدوزید به همین راحتی. حالا شاید من این کار رو کردم بهتون نشون بدم.